سریال بعدی، سریال ملکه کی. یه سریال فانتزی، عاشقانه، درام و تاریخیه که بسیار تا بسیار محبوب و مشهوره. تا الان هر کی اونو دیده واقعا از این سریال خوشش اومده. سریال فوق‌العاده ایه. توی این سریال بازیگرایی مثل جی چانگ ووک، جو جین مو و ها جی وون ایفای نقش کردن و یه سریال خیلی باحال ساختن. این سریال که راجب ملکه کیه و کل سریال حول محور زندگی ملکه کی میگرده و توی این سریال تمام سختی ها و دوران کودکی ملکه کی رو به تصویر میکشه و این ملکه که بعداً برای انتقام وارد قصر سلسله یوان میشه و یه سری کارا میکنه که دیدن داره. برید ببینید، حالشو ببرید. ما بریم سراغ سریال بعدی. سریال بعدی، طلوع ماه در رودخانه. یه سریال سیاسی، فانتزی، تاریخی، درام، اکشنه که بازیگرایی مثل کیم سو هیون، نا این وو و لی جی هون توی این سریال ایفای نقش کردن. داستان راجع به پیونگانگ که شاهزاده گوگوریوست ولی مثل یک سرباز بزرگ شده و زندگی کرده. اون فردی قدرتمند، جاه طلب هستش که تصمیم داره به عنوان اولین ملکه گوگوریو قدرت رو به دست بگیره. اما اون توی زندگیش دچار یک بحران میشه وقتی که با اوندال آشنا میشه. اون کسیه که از لحاظ شخصیتی کاملا با پیونگانگ کاملا متفاوته و شخصیت اون کاملا نقطه مقابل پیونگانگه. اون شخصی سلطلب، آروم، مهربونه که مجبور میشه به خاطر حفاظت از پیونگانگ از دست از این آرامش و راحتی که تو زندگیش داره بکشه و به پیونگانگ کمک کنه که اتفاقای خیلی باحالی میفته. و برید سریال ببینید، حالش رو ببرید. ما بریم سراغ سریال بعدی. بریم. سریال بعدی، سریال گوه ریونگ، مورخ تازه کار. این سریال که یه سریال فانتزی، تاریخی، عاشقانه است که بازیگرایی مثل چا ایون وو، شین سکیونگ توی این سریال ایفای نقش کردن و داستان سریال که در آغاز قرن 19 اتفاق میفته و گوه ریونگ که یک مورخ جوان، زیبا و باحال که میخواد مثل بقیه مورخ‌ها آثار خوبی رو از خودش به جا بگذاره، ولی به دلیل بعضی از تبعیض‌ها و پارتی بازی‌هایی که میشه بهش اجازه نمیدن که تاریخ نویسی کنه و از خودش آثاری رو به جا بذاره. واسه همین به شاهزاده اون زمان یعنی ایریم نامه میفرسته و شکایت میکنه آقا چرا نمیذارین من تاریخ بنویسم، چرا نمیذارین من از اثرهایی از خودم به جا بگذارم. و همین و اتفاق باحال دیگه میفته که خودتون باید برید ببینید، حالش رو ببرید. ما بریم سراغ سریال بعدی. بریم.
سریال بعدی، سریال بازرسان مخفی سلطنتی. تیم تحقیق مخفی سلطنتی. تیم تحقیق مخفی چوسان. آره. این سریال که سریال کمدی تاریخی هیجان انگیز درام عاشقانه خیلی باحاله که بازیگرایی مثل کیم مونگسو و کوون نارا توی این سریال ایفای نقش کردن و این سریال که ماجرای سونگ یی گیوم رو روایت میکنه که توی آزمون دولتی چوسون شرکت میکنه و بعد از اینکه رتبه اول رو به دست میاره توی بخش اداری و تحقیقات مشغول به کار میشه. اون برای زندگیش هیچ گونه هدف و جاه طلبی نداره، ولی یه روز به صورت کاملا اتفاقی درگیر یک قمار میشه که در نهایت واسه تنبیه کردنش به عنوان بازرس سلطنتی منصوبش میکنن. وظیفه اون ریشه‌کن کردن اقدامات غیرقانونی و فسادهای اداری و دولتیه. توی این راه با پارک چونسام که خدمتکارش هسته و هونگی داین که یک بازرس زن هسته همراه میشه تا این فساد اداری دولتی و مالی رو ریشه‌کن کنن که اتفاق خیلی باحالی میفته. برید ببینید، حالش رو ببرید. این سریال طنز و کمدی خیلی باحالیه، برید ببینید، حالش رو ببرید. ما میریم سراغ سریال بعدی. بریم که بریم. سریال بعدی، سریال شوالیه های زیبا، شوالیه های گل یا هوارانگ هسته که یک سریال تاریخی فانتزی عاشقانه خیلی هیجان انگیز خیلی باحاله که بازیگرایی مثل پارک سئوجون، گو آرا و پارک هیونگ سیک توی این سریال ایفای نقش کردن. مثلا سریال راجع به هوارانگ، یک گروه شوالیه از مردهای جوونه که بسیار پرشور و نشاط و ذوق و بچه‌های خیلی باحالی هستند که به خاطر توانایی‌هایی که دارن، توانایی جنگیدن، مبارزه‌ای که دارن، سعیشون میکنن تا به مردم کمک کنن و یه سریال بسیار باحاله، هم کمدی، هم فانتزی، هم عاشقانه، همه چیش باحاله. واقعا برید ببینید، حالش رو ببرید. ما هم دیگه نمی‌ریم سراغ سریال بعدی چون آخریش بود. امیدوارم که از سریال خوشتون اومده باشه، با سریال حال کرده باشید و بهتون خوش گذشته باشه. اگه خوشتون اومد لایک کنید، اگه نظر راجع به من، راجع به ویدیوام، راجع به هر چیز دیگه ای داشتید کامنت بذارید و اگه از کانال من خوشتون اومد سابسکرایب کنید، زنگولش هم بزنید تا ویدیو جدید منم اگه خواستید ببینید. کاری بایی نداریم، همینا بود، تمام شده. بدرود.